با همین راحتی میشه خریدار گل زد. تا آخرین ویدیو ما من باشید. در این ویدیو میخوام دستگاه جوشکاری اینورتر تک فاز هیوندای ام ام ای 200 آمپر رو با همدیگه جعبه گشایی کنم، ببینیم توی جعبهش چی هست و از همه مهمتر آیا ادعای هیوندای که این دستگاه 200 آمپر هست واقعیت داره یا خیر. اینورتر جوشکار هیوندای مدل MMA200P یک اینورتر با حداکثر جریان 200 آمپر تحت لایسنس کره جنوبی و در چین ساخته شده. سیکل اسمی این اینورتر 60% است. به این معنی که در صورت استفاده از حداکثر جریان 200 آمپری به صورت مدام، به ازای هر 6 دقیقه استفاده مدام 4 دقیقه به اینورتر باید استراحت داد. اما طبق مشخصات این دستگاه در صورت استفاده از جریان 155 آمپر می توانید بدون هیچ گونه وقفه ساعت ها با این اینورتر خوش ساخت کار کنید. بدنه دستگاه بجز در پنل جلویی کاملا با فلز با رنگ معمول آبی ابزار هیوندای ساخته شده است. در پنل جلویی و در قسمت پیشانی دستگاه دو عدد ولوم برای تنظیم جریان جوشکاری و تنظیم قدرت قوس الکتریکی دیده می شود که در بین آنها کلید دو حالته انتخاب جوشکاری الکترود با نام MMA و جوشکاری تنگستن با نام تیک قرار گرفته است. در پایین پنل جلویی ترمینال خروجی مثبت و منفی از جنس فلز برنج قرار داده شده است که امکان اتصال گیره اتصال و انبار را فراهم می کند. همچنین شمارنده دیجیتال اندازه آمپر نیز در قسمت بالای پیشانی پنل جلو قرار گرفته است. پنل پشتی نیز شامل یک فن مکنده و کلید صفری که روشن خاموش دستگاه است. نگاهی میاندازیم به قطعات داخلی اینورتر جوشکاری هیوندای MMA200P. پس از بررسی پلاک مشخصات کنجکاو شدیم تا صحت ادعای هیوندای رو بررسی کنیم و ببینیم که آیا قطعات به کار رفته در ساخت اینورتر با مشخصات ذکر شده در پلاک همخوانی دارد یا خیر. از تعداد برد شروع می‌کنیم که در این مدل از انواع 3 برد است که شامل برد رکتیفایر یا تغذیه، برد اصلی یا مین برد و برد یک سوکننده خروجی است. در کنار این برد، بردهای کوچکتری برای تغذیه بردها، برد درایور IGBT و برد کنترل و مانیتورینگ دیده می‌شود. در برد رکتیفایر با توجه به جریان خروجی 200 آمپر دستگاه می‌توان گفت هیوندای سنگ تمام گذاشته است. استفاده از دو پل دیودی جریان بالا نصب شده روی هیت سینک طراحی درست و فکر شده این اینورتر را نشان میدن. پس از تغذیه به سراغ برد سویچینگ رفتیم که از دو ردیف 4 تایی IGBT با شناسه 40N60 در آن استفاده شده بود. با جستجوی دیتا شیت این IGBT به راحتی می توان پی برد که هر یک از این IGBT ها توانایی عبور 40 آمپر را دارند و می توان نتیجه گرفت که این برد توانایی تحمل جریان لحظه‌ای برابر با 320 آمپر را دارد. با در نظر گرفتن توان کاری 65% برای این IGBT ها به عدد 208 آمپر می رسید که کاملا ادعای 200 آمپر سازنده را تایید می کند. در ادامه و در برد خروجی هم از 8 عدد دیود شاتکی فوق سری با کیفیت با شناسه D9202 استفاده شده. طراح به صورت هوشمندانه در کنار موارد حفاظت دیگر از یک ترمیستور در کنار هتسینگ برد سویچینگ استفاده کرده است تا در صورت افزایش دما به 70 درجه سانتیگراد جلوی افزایش بیش از حد دما عنصر گرفته و با خاموش کردن جریان خروجی و روشن کردن فن باعث خنک‌سازی آن. طبق بررسی که ما انجام دادیم، اطلاعاتی که در این برچسب داده شده کاملا همخوانی داره با انومان هایی که در این اینورتر استفاده شده. یه اینورتر 3 برد هست، خیلی خوب طراحی شده به گمان ما و قطعاتی که توش استفاده شده از قطعات درجه 1 هست و از همه مهمتر این که تمام این قطعات رو تو بازار ایران به راحتی و با قیمت مناسب میتونید تهیه کنید در صورتی که نیاز به تغییر و تعمیر این قطعات باشه. ارادتمندم با ویدئوهای بعدی و بهتر در خدمت شما خواهیم بود. خدا نگهدارتون.